سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که حالتون مثل همیشه خوب باشه. این ساختمونی که پشت من میبینید موزه زمان، یکی از جذابترین جاهای دیدنی تهران که میخوایم تو این ویدیو کل این موزه زمان رو بهتون نشون بدیم. پس مثل همیشه همراه ما باشید. اولین کاری که اینجا باید انجام بدیم اینه که از این گیشه بلیت بخریم. همونطور که دارین میبینید قیمت بلیت برای ایرانی ها نفری 25,000 تومنه و برای توریست های خارجی نفری 125,000 تومن که میشه حدود $4.20. خب ما بلیت رو خریدیم و اینجا هم محوطه موزه زمانه توی محله زعفرانی تهران که یکی از مناطق شمالی شهر تهرانه. موزه زمان که به عنوان اولین موزه ساعت تو ایرانه در یکی از قدیمی ترین خونه های تهران هم هستش. این خونه‌ای که دارین میبینید قدمتش برمیگرده به اواسط دوره قاجار به زمان ناصرالدین شاه و محمد شاه. در ابتدا اینجا یه خونه روستایی بوده که از خشت و گل ساخته شده بوده و یک طبقه هم بیشتر نداشته. اما تو سال 1342 فردی به نام آقای حسین خداداد این ساختمون رو میخره و یک طبقه به اون اضافه میکنه و از حالت خشتی به این حالتی که اسکلت آهنی داره تبدیل میکنه. 13 سالم طول میکشه، یعنی از سال 1343 تا سال 1356 تا این گچبری ها و تزئینات بسیار زیبایی که دارین میبینید ساخته بشه. میگن که یک گروه 40 نفره از بهترین و ماهرترین اساتید گچبری ایران این کار رو انجام دادن. اینجا هم یک کافه رستوران داره به نام کافه رستوران ریوار که اگه به اینجا اومدید میتونید از فضای خیلی خوب این کافه رستوران استفاده کنید. بذارید محیط داخلش رو با هم دیگه ببینیم. موزه زمان همونطور که بهتون گفتم اولین موزه ساعت تو ایرانه که تو سال 1378 افتتاح شده، یعنی تو این ساله که به موزه تبدیل شده. شما تو این موزه میتونید ساعت‌های بسیار قدیمی جهان رو ببینید و ساعت‌های خیلی قدیمی و ارزشمندی هم از کشورهایی مثل فرانسه، سوئیس، انگلیس و آلمان داره که میریم همه این ساعت‌ها رو تو این ویدیو با هم دیگه میبینیم. این ساعتی که میبینید کرونومتر خورشیدیه، یکی از اولین ساعت‌های آفتابی که توی دنیا اختراع شده که طلوع و غروب خورشید رو محاسبه میکنه و تاریخ ساخت اون رو حدود 3500 سال قبل از میلاد مسیح پیش بینی کردن. توی این موزه قبل از اینکه وارد قسمت اصلی بشین یک سری ساعت‌های خیلی قدیمی هستش که اینجا بریم با هم دیگه ببینیم. این ساعت آفتابیه که حدود 5500 سال قدمت داره و بیشتر هم توی روم و یونان استفاده می شده. این ساعت آبیه که اگه دقت کنی یک سوراخ ریزی زیر گلدون میبینید.
که کلا وقتی این گلدون رو پر از آب می‌کردن با کم شدن آب متوجه می‌شدن که ساعت چنده. این ساعت شنیه که فکر کنم قبلا خیلیاتون دیدین، بیشتر توی اروپای قرون وسطا به کار میرفته و بیشتر هم برای کلیساها و کشتی‌ها از این ساعت استفاده می‌کردن. این ساعت شمعیه که اولین بار حدود 1000 سال پیش توسط پادشاه انگلستان آلفرد کبیر اختراع شده و با کوتاه شدن شمع متوجه می شدن که زمان چنده. این ساعت جالب هم بهش میگن قایق اژدها که متعلق به چینه و از قیافش هم قشنگ مشخصه که ساخت چینیاست. این هم ساعت روغنیه که برای روشنایی تو شب‌ها هم ازش استفاده می‌کردن. این هم یه مدل کوچکتر کرونومتر خورشیدیه که قبلا بزرگش رو دیدیم. ما سعی کردیم توضیحات کاملی رو بهتون بدیم. امیدوارم که از این توضیحات خسته نشده باشین و لذت برده باشین. اینجا هم نمای بیرونی طبقه دومه که میبینید چه گچبری‌های خیلی زیبایی داره. خب بریم وارد قسمت اصلی بشیم. واقعا طراحی خیلی زیبا و خیره کننده‌ای داره این ساختمون. یکی از منحصر به فردترین بناهای تاریخی تهرانه. شما از لحظه‌ای که وارد میشید میتونید انواع ساعت‌های قدیمی رو ببینید. بیشتر این ساعت‌هایی که اینجا هستش ساخت فرانسه است و سال ساختش هم برمیگرده به قرن 19 میلادی. اگه عاشق ساعت‌های قدیمی باشید واقعاً از بودن توی این موزه لذت میبرید. این ساعت هم داره بهتون نشون میده که شهرهای مختلف دنیا الان ساعتشون چنده. این ساعت تاقچه‌ای و فنریه که ساخت فرانسه است و سال ساختش هم قرن 20 میلادیه. اینجا هم انواع ساعت‌های تاقچه‌ای که مربوط به آلمان و فرانسه هستش.
این ساعت یه ساعت نیم زنه که با گذشت هر نیم ساعت یه زنگ کوچیک میزنه و اطلاع میده. این ساعت ساخت هنرمند فرانسوی فردیناند باربیدنه و تو قرن 19 میلادی ساخته شده. واقعا ساعت‌های خیلی قشنگی داره. این ساعت هم به نظرم یکی از قشنگترین ساعت‌هایی که تو این اتاقه. سقف این خونه رو بهتون نشون بدم که میبینید فوق‌العاده زیباست. یه چیز جالبم که بهتون بگم اینه که استادان گچبری ایران به صورت خوابیده این تزیینات رو انجام دادن. اینجا هم اتاقیه که ساعت‌های ایستاده رو گذاشتن که همه این ساعت‌ها ساخت کشور فرانسه است و سال ساختش هم برمیگرده به قرن 19 میلادی. فقط یاد در نیار من یک کنیم. خب بریم به یکی از قشنگترین اتاق‌های این موزه. اینجا اتاق اصفهانیاست. این اتاق به سلیقه شخصی صاحب خونه و به سبک معماری دوره صفویه و با الگو گرفتن از عمارت عالی‌قاپو و 40 ستون که از جاهای دیدنی اصفهان ساخته شده. 3 سال هم ساخت این اتاق طول کشیده. بریم طبقه دوم با هم دیگه ببینیم. تو این اتاق شما میتونید ساعت‌های جیبی رو ببینید. بیشتر این ساعت‌هایی که میبینید از طلا ساخته شده و ساخت کشور سوئیس. تو این اتاق هم میتونید انواع ساعت‌های مچی رو ببینید که داخلش طلا به کار رفته.
این ساعت خیلی زیبا هم که میبینید ساخت مشترک چین و آلمانه و سال ساختش هم برمیگرده به قرن 19 میلادی. ساعت کار موزه زمان تو 6 ماه اول سال از ساعت 9 صبح تا 7 بعد از ظهر و تو 6 ماه دوم سال از ساعت 9 صبح تا 5 غروب. برای اینکه به اینجا بیاین میتونید ایستگاه مترو تجریش توی خط 1 مترو تهران از قطار پیاده بشین و با 20 دقیقه پیاده روی به اینجا برسین. میتونید از اتوبوس‌های تندروی خط راه آهن تجریش استفاده کنید و ایستگاه باغ فردوس پیاده بشین و با 5 دقیقه پیاده روی به اینجا برسید. اگر هم از ماشین یا تاکسی استفاده میکنید میتونید از سمت خیابون آصف، خیابون ولیعصر به خیابون پروین بغدادی برسین و به موزه زمان بیاین. خب دوستای عزیزم، خیلی ممنونم که مثل همیشه اما حمایت میکنید. خیلی ممنونم که این ویدیو رو نگاه کردین. امیدوارم که از موزه زمان لذت برده باشین. حتما نظرتون رو راجع به این ویدیو و این موزه به ما تو قسمت کامنت ها بگین. براتون مثل همیشه آرزوی موفقیت و شادی میکنیم. مثل همیشه مواظب خودتون باشین. تا ویدیو بعدی، خدا حافظ.